اختصاصی چنل موزیک ده اختصاصی از چنل تلگرامی 16 ریمیکس بای سعید شریفی. بازم یه شب دیگه صبح شد و خوابم نبرد. یه روز دیگه گذشته شو رضا آدم نشد. بس تو هیچ و خنده هامو باور نکن، فقط دعا کن آدم بد و آینده شدم پر از آشغالای درونی تو وجودم. از همین اول جوونی تو سقوطم، از همین اول جوونی تو خاطرات تلخم. وسط یه فاصله سرد بهتون گفتم که پادشاه رپم. نگفته بودم سایه پا به پام، فقط نگفته بودم من یادم چرت و پرتم که فقط مونده یه زبون صادقزم. زمان و زندگی کردن از یاد من رفته، تو هر جمعی که وارد میشم حرفای من تلخه، اخلاق من بده. بعضی وقتا به این موضوع فکر میکنم که شاید دوای من مرگه. بعضی وقتا تو خیابون با این آدم بدا چش تو چش میشم، میخوام بکشمشون، اما اونا فکر میکنم من از غرورم اینطورم. نمیدونن که دارم از جنونم اینجام. این بده خوبی رو بشناسی انجامش ندی، وای به من چه سرانجام بدی. زورم به اونا رسیده که دوستم دارن و تحملم میکنن حتی با حرفای رمچی. یه موقعی هست که حالا هیچی نی، مثل معروب ساقیا رسید میدی دیگه، نه جایی با اکیپ میری، نه دیگه با کسی تیم میشی، نیست چیزی بتونه ذوق بندازه تو ته جا میری، دوون میاره یه ما به زور. زندگی بدون احساس خوب، تکرار شب تکرار روز، میکشی تو از گلای سبز و چش دنبال شب. دوباره مست کنه دکتران بهت بگم خوراک دل کله لشله رو تختوه، میری خونه پیرون یه غمی تو مردمه، بهش دردی نمیخوری بدت میاد دست کده. کسی ندونه میگه این آدم خوله، میرقصه جلو آینه سیام از طله. میخورم به قصد خودکشی مدام، 7-8 ساعت کمام بعد میگم کجام. رد شدم از ظرفیت کجاست، تنها کسی که نترسیدم خداست. هر نیم ساعت حالم یه جور، میخوابم یه جور، بیدارم یه جور. انقدر میخورم وایسم به زور، اینا بمونن و مخایا بکمندشون. کاردارو بزنید به این تن بیدرنگ، بیشتر بزنید بیشتر میده رنگ. به پیرهنم که بوی جنگ میده یقه هاش. کاردارو بزنید که این شهر میشه تش، واسه اونایی که سق زدن حقو بگید اگه بیام پر رنگ میشه سایه ها. سیب روی هوا 100 معلق خورد، یکی گاز زدش که زمین بشه جای ما. اصلا من از خودت دلگیرم الله، دلگیر از آدم ها، دلگیر از ایام. ارث به هم رسیده یه نفرین از اجداد، دلگیرم میفهمی به میگن سربار. شدم سربار دلهای مشتی، ستونی که نمیریزه با سیلهای وحشی. اومدم پس شعرهای غمگین، خستگی پشت پلکهای سنگین. منم ناله های سازهای ناکوک که زخم پنجست رو تارهای بازوش. بگو چی دیگه از آسمان مامون جز خورشید مستطر رو آفتاب خاموش. شده تاریکی یا پر رنگ تر، حتی سنگم شدم ولی پتکم زد. اشکم هرسم بغزم من توفر شهری که پر عقدم کرد. سال هاست اینجا در به درم، سر و سرم گذاشته چرخ فلک. من سربارم همیشه ابد و عدن، یادم بنده به خودم سر بزنم. ریمیکس بای سعید شریفی. میدونم که تو هم توی قلب تغده هایی داری، عقده هایی که اومدن از نقطه های تاریک. تو مثل من دلت سوخت از نقره های داغی که حک کرده اسم ما رو نخبه های یاقی. الان 12 شبه از صبح پای کاریم، بازم روبرو شدیم با سفره های خالی. این حرفا شدن فقط مشتی گفته های عادی، تو هم پری از این همه حفره های مادی. خیابونا پر از مشتی کاسب پست، پر از آدمای محتاج و کاسب دست، پر از آدمای خردمند و تحصیل کرده که زندگی انزوا رو بهش تحمیل کرده. پر از آدمای سخت کوش کارگر که کاغذ فردای روشن رو پاره کرد. پر از کسی که دنبال پول کلی گشت، آخرم رسید به فروش کلیش. پر از اونا که سالها خوندن درسهای بدن، ناامید گذشتن از مرزهای وطن. پر از بغضی که نترکید و عشق نشد، پر از استعدادهایی که کشف نشد. پر از اون کسایی که از خودی فریب خوردن، بعد یه گوشه تک و تنها و غریب مردن. پر از من تو قصه های درد، بگو تو این لحظه از چی باید استفاده کرد. از فریاد همینجا داد میزنم، من میخونم و سکوتم رو دار میزنم. من میمونم و سعودم رو جار میزنم و بال میزنم به اوج قصه
میزنم من میمونم و سعودم رو جار میزنم و بال میزنم به اوج قصه ها میپرم از همه میشه دور شد اما کاش میشد یه وقتا از خودمون دور بشیم زخممون رو یادمون بده امیدوارم نور از میان زخماتون بیرون بزنه امیدوارم پستچی کائنات واسه یه خبر خوب بیاره رفیق سعید شریفی. نمیرسه زورم بهت وابست از جونم بهت نمیزنم حرفای کوبنده بهت آخه شده خونم دلت هرچی گردن کلفتر ضربه زیرتر تو افقی که ما موندیم نمودی تر اتفاقا احساسیم برای چیزی که نشه خرید با زر و زیور درست همینجا دستم پیش همه رو شد مثل زخمی که پاک میکنن خونه روشو همه کنجکاو این جنگ و آرامش و بین من گوشه نشین و شما ابرازی گوشو حالا که همه دوست دارین بدونی رنگ و بوشو که اصلا کجا این آدم با ایشون روبرو شو بشینین تا تعریف کنم مو به موشو همه چی از یه موش شد انگار بینمون بود پیوند خونی با این که نداشت کسی از کسی نشونی تو اون اوج گرونی که میشد جون و ارزونی وقت عمل بود نکوری و خط و نشونی تا بدیم با سینما بالا پر خونه تکونی دیدم ایشون شالشو بسته دور پیشونی خلاصه دختر و پسر میجنگی در و جوونی که یهو همه فریاد زدن تو دیدشونی قانونی میبردن منو قپونی همین کسایی که وجدان تو خونشونی حتی درس بهم میگفت باید قوی بمونی چون کم کم شاب خونک و مهمونشونی تا گفتم جناب دستمو داری میشکنی دستای لطیفه یه خانوم شد تعریفشونی یه خانوم که انگار من جگر گوششم طوری که خودم پرسیدم مگه کیه ایشونی ازت ممنونم دختر خانوم شما کاری کردی احساس برد از قانون مایی که تو جیبامون بوده جفت دستامون الان با شما جیم جفت تا نقطش جامون باید بدون این شهر که هر روز میخوامت یه دونه بیشتر اونم تو این کشور بدون پیشرفت وقتی من شکستم هیچکی پشت من نبود هیچکی دست دراز نکرد به سمت من واسم نموند تنها موندم وقتی میشد پشت به پشتشم کبود هیچکی پشت من نبود هیچکی تخمشم نبود روزی 1000 تا صفحه پشت سرم میذاشتن مانه توی راه واسه یه کشتنم میکاشتن اما من میگفتم تلاش دشمنم بیفایده است با این 1000 تا صفحه مستند میساختم هر روز بیشتر درد من تو قلبم آدمای شهر من قبر من رو کندن من تو این جهنم همه رویاهامو کشتم همین دستشو ول کردیم دنیا ما رو گم کرد کم اون برادر که توی جنگ من بره کم اون برادر که بوی معرفت بده به خدا قسم نخواستم هیچ زمانی خم بشم از زیر غم بشم درگیر ماتم بشم وقتی دل میگیره وقتی لحظه میره وقتی یکی مثل من که تو جوونی پیره چشاشو میبنده رو به آسمون میشینه قشنگیای مردن و توی خواب میبینه وقتی دل میگیره وقتی لحظه میره وقتی یکی مثل من که تو جوونی پیره چشاشو میبنده رو به آسمون میشینه قشنگیای مردن و توی خواب میبینه ورق رو به رومه یه بهمن رو لبمه بگم مسکینه های دفتر تو سرمه وقت است که داد بزنم حرفای دلو ولی حیف جا نمیشه حرفم تو کلمه بگم از جوونی که دقایق و بیهوده باخته شرایطی که ازم یه دیوونه ساخته توی هر راهی میخوری به درای قفل رفیقت میندازه تو جواب مرام تو بگم از این که زندگی با ما در افتاد یه نمه فشار آورد و پاپا بر افتاد روزگاری که من انگار کشتم پدرش اتاقی که فقط میمونه جای مشتم بدرش شب و سخته تو تنهایی نترس آدم آها این یکی هم بگم تا نرفته یادم از بغضی که انگاری وصل گلومه داره میگه امیر داداش خنده حرومه چی شده واسه شادی نداری هیچ لحظه ای یا مثل من از همه بریدی یا خسته ای تو که زندگی یا میگفتی مردش هستی چرا پس حالا به زمین گرم نشستی خوشی به دل دباری حتی قطره ای میبینی که از عمر نبردی بهره ای ولی دنیا اینجوری نمیمونه تو پاکو نشکارو با من بخون و تو ذهنت جا کن حرفامو میگن حرفی که از دل به دل میشینه دل من بد روزگارو به چشم میبینه میگیره باز بارون و چشما با صدام ستاره های شب آروم و بشما زندگی تکراری مثل داستان شبه تن و تفریح هم شنا تو باطلاق رپه که زندگی پای رب به باد رفت ولی یه حس میگه با دردا بساز من وقتی با دیدن بدی بشه پر چشات تو میشی عین هوی ماشین عقده ساز از اینکه همه یه جور سنگ به پات مینداز
میشناسن اینا راه آزاد دادن تو رو میشناسن. چیزی که به دل آرزوی بودنش هست ولی نیست و فقط منتش رو سرت هست. آره زبون تو چند تا عشق و چشم فقط بردی داری که بگی دردت. چی شده واسه شادی نداری هیچ لحظه ای؟ یا مثل من از همه بریدی یا خسته ای؟ تو که زندگی یا میگفتی مردش هستی، چرا پس حالا به زمین گرم نشستی؟ خوشی به دل نداری حتی قطره ای، میبینی که از عمرت نبردی بهره ای. ولی دنیا اینجوری نمیمونه، تو پاکو نشکارو با من بخون و تو ذهنت جا کن حرفامو. از اون ور بگو خوبه یا بد، دست مزداشون چکه یا نقد، عشق و همیشه نوعیونه یا واسه این ور بگذره این شادت. راستی اونجا ابدیه، ملک با برگ سندیه. زندگی یا تو مسابقه است یا این که نه جلوی فکر عقبیه. اون ورا صحبت قدرته، تو صفاش میگن نوبتی ولده. هر کیلاش رو بال فرصته، هنوزم وقت تلاس دوری یا قسمته. راستی اونجا پرچم کیه، یه رنگن دلاش یا با سنگیه. بگذریم اصلا شک چیه، میام مثلیم فقط شم دیگه. پای حرف من بشین بگم که زجه ها کشیدن، نسل ما چه دیدن، قطر عشق ما چکیدن. مردمان بیغم درد ما رو دیدن، بیرم تر شدن بد به حال میهن. چه باید کرد، از کی شکایت کرد، از این سرنوشت بد که منو شکارم کرد؟ نه تقصیر از منی که بهش اجازه دادم، فکر میکردم یکی میاد واسه نجات آدم. غافل از این که قلب ها پر از ترکشه که باعث اینه چشمای تو تر بشه. غافل از این که هر کسی گرفتار دردشه، امیدوارم هر کی گره داره حل بشه. وقتی میبینی قیمت ها با قدم های هجومی پیش میرن به سمت رقم های نجومی، تو مجبوری که به سقوطت پا بدی، چون که تو هنوزم اسیر حقوق ثابت. یعنی تنها چیزی که سمت تو سرازیر درده که تمام وجود تو رو سراسیمه کرده. به هم بگو تو این مسیر آیا چراغی میتونه که این راه رو روشن کنه؟ بس چه راهی میمونه؟ فقط فریاد همینجا داد میزنم، من میخونم و سکوتم رو دار میزنم. من میمونم و سعودم رو جار میزنم و بال میزنم به اوج قصه ها میپرم. الان که من مردم جسم من رو بردن، این آهنگو یه جا بشین گوش کنش با فرصت. برو تو اتاق من درو ببند پشت سرت، حرف دارم باهات حسابی بگیر بشین محکم. کنار تختم چند تا کشون بازشون کن، اولی چند تا کتاب قدیم یادشون. خوش روزای خوب تو برد صنعتی، چقدر که سخت بود این درس لعنتی. تو که شوی دوم چند تا عکس تو آلبوم، خیلی آروم صفحه آخرش رو باز کن. این عکسم به دنیا رو به چشم من مک کرد، این که شای لعنتی قلب داداش رو لک کرد. روزا که نبودی تنها بودم با عشقم، اما خیلی راحت اونم منو ول کرد. بی خیال که شوی سوم و باز کن داشت گلم ایول. تو که شوی سوم یه عالم شکایت، چند تا قصه تلخ، چند تا کتاب از هدایت، چند تا شعر تلخ، چند تا گله از رفاقت. یه توتون با یه پیپم واسه یه فراغت. ریمیکس با سعید شریفی.